بپوییم تا آب و رنجش دهیم، چو تازه شود تاج و گنجش دهیم. فرستاده آمد دلی پر سخن، سخن را نه سر بود پیدا نه بن. ابا پیل و با گنج و با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. به شاه آفریدون رسید آگهی، بفرمود تا تخت شاهنشهی به دیبای چینی بیاراستند، کلاه کیانی بپیراستند. نشست از بر تخت پیروزه شاه، چو سرو سهی بر سرش گرد ماه. ابا تاج و با طوق و با گوشوار، چنان چون بود در خور شهریار. خجسته منوچهر بر دست شاه نشسته، نهاده به سر بر کلاه. به زرین عمود و به زرین کمر، زمین کرده خورشید گون سر به سر. دو رویه بزرگان کشیده رده، سراپای یک سر به زر آژده. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دست دگر ژنده پیلان جنگ. برون شد ز درگاه شاپور گرد، فرستاده سلم را پیش برد. فرستاده چون دید درگاه شاه، پیاده دوان اندر آمد ز راه. چون نزدیک شاه آفریدون رسید، سر و تخت و تاج بلندش بدید. ز بالا فرو برد سر پیش اوی، همی بر زمین بر بمالید روی. گرانمای شاه جهان کدخدای، به کرسی زرین ورا کرد جای. فرستاده بر شاه کرد آفرین، که ای نازش تاج و تخت و نگین. زمین گلشن از پایه تخت توست، زمان روشن از مایه بخت توست. همه بنده خاک پای توییم، همه پاک زنده به رای توییم. پیام دخونی به گفتن گرفت، همه راستی ها نهفتن گرفت. گشاده زبان مرد بسیار هوش، بدو داده شاه جهاندار گوش. ز کردار بد پوزش آراستن، منوچهر را نزد خود خواستن. میان بستن او را به سان رهی، سپردن بدو تاج و تخت مهی. خریدن از او باز خون پدر، به دینار و دیبا و تاج و کمر. فرستاده گفت و سپهبد شنید، مران بند را پاسخ آمد کلید. چو بشنید شاه جهان کدخدای، پیام دو فرزند ناپاک رای. یکایک به مرد گرانمایه گفت، که خورشید را چون توانی نهفت. نهان دل آن دو مرد پلید، ز خورشید روشن‌تر آمد پدید. شنیدم همه هرچه گفتی سخن، نگه کن که پاسخ چه یابی ز بن. بگو آن دو بی شرم ناپاک را، دو بیداد و بدمهر و ناباک را. که گفتار خیره نیرزد به چیز، از این در سخن خود نرانیم نیز. اگر بر منوچهرتان مهر خواست، تن ایرج نامورتان کجاست؟ که کام دد و دام بودش نهفت، سرش را یکی تنگ تا بود جفت. کنون چون ز ایرج بپرداختید، به کین منوچهر برساختید. نبینید رویش مگر با سپاه، ز پولاد بر سرنهاد کلاه. ابا گرز و با کاویانی درفش، زمین کرده از سم اسپان بنفش. سپهدار چون قارن رزم زن،
چو شاپور و نستوه شمشیر زن، به یک دست شیدوش جنگی به پای، چو شیروی شیروژن رهنمای. چو سام نریمان و سرو یمن، به پیش سپاه اندرون رای زن. درختی که از کین ایرج برست، به خون برگ و بارش بخواهیم شست. از آن تا کنون کین او کس نخواست، که پشت زمانه ندیدیم راست. نه خوب آمدی با دو فرزند خویش، کجا جنگ را کردمی دست پیش. کنون زان درختی که دشمن بکند، برومند شاخی برآمد بلند. بیاید کنون چون هژبر ژیان، به کین پدر تنگ بسته میان. فرستاده آن هول گفتار دید، نشسته منوچهر سالار دید. به پژمرد و برخاست لرزان ز جای، همانگه به زین اندر آورد پای. همه بودنی ها به روشن روان، بدید آن گرانمایه مرد جوان. که با سلم و با تور گردان سپهر، نه بس دیر چین اندر آرد به چهر. بیامد به کردار باد دمان، سری پر ز پاسخ دلی پر گمان. ز دیدار چون خاور آمد پدید، به هامون کشیده سراپرده دید. بیامد به درگاه پرده سرای، به پرده درون بود خاور خدای. یکی خیمه پرنیان ساخته، ستاره زده جای پرداخته. دو شاه دو کشور نشسته به راز، بگفتند کآمد فرستاده باز. بیامد همانگاه سالار بار، فرستاده را برد زی شهریار. نشستنگهی نو بیاراستند، ز شاه نوآیین خبر خواستند. بجستند هر گونه آگهی، ز دیهیم و از تخت شاهنشهی. ز شاه آفریدون و از لشکرش، ز گردان جنگی و از کشورش. و دیگر ز کردار گردان سپهر، که دارد همی بر منوچهر مهر. بزرگان کدامند و دستور کیست، چه مایستشان گنج و گنجور کیست. فرستاده گفتان که روشن بهار، بدید و ببیند در شهریار. بهاریست خرم در اردیبهشت، همه خاک عنبر همه زر خشت. سپهر برین کاخ و میدان اوست، بهشت برین روی خندان اوست. به بالای ایوان او راغ نیست، به پهنای میدان او باغ نیست. چو رفتم به نزدیک ایوان فراز، سرش با ستاره همی گفت راز. به یک دست پیل و به یک دست شیر، جهان را به تخت اندر آورده زیر. ابر پشت پیلانش بر تخت زر، ز گوهر همه طوق شیران نر. تبیر زنان پیش پیلان به پای، ز هر سو خروشیدن کرنای. تو گفتی که میدان بجوشد همی، زمین با آسمان بر خروشد همی. خرامان شدم پیش آن ارجمند، یکی تخت پیروزه دیدم بلند. نشسته بر او شهریاری چو ماه، ز یاقوت رخشان به سر بر کلاه. چو کافور موی و چو گلبرگ روی، دل آزرم جوی و زبان چرب گوی. جهان را از او دل به بیم و امید، تو گفتی مگر زنده شد جمشید. منوچهر چون زاد سرو بلند، به کردار طهمورث دیوبند. نشسته بر شاه بر دست راست، تو گویی
زبان و دل پادشاست. به پیش اندرون قارن رزم زن، به دست چپش سرو شاه یمن. چو شاه یمن سرو دستورشان، چو پیروزگر شاسپ گنجورشان. شمار در گنج ها ناپدید، کس اندر جهان آن بزرگی ندید. همه گرد ایوان دو رویه سپاه، به زرین عمود و به زرین کلاه. سپهدار چون قارن کاوگان، به پیش سپاه اندرون آوگان. مبارز چو شیروی درنده شیر، چو شاپور یل ژنده پیل دلیر. چونو بست بر کوهه پیلکوس، هوا گردد از گرد چون آبنوس. گراگند زی ما به جنگان گروه، شود کوه هامون و هامون کوه. همه دل پر از کین و پرچین به روی، به جز جنگشان نیست چیز آرزوی. بر ایشان همه برشمرد آنچه دید، سخن نیز کز آفریدون شنید. دو مرد جفا پیشه را دل ز درد، بپیچید و شد رویشان لاژورد.